درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتون هستم با آموزش اتصال و بافت حاشیه بسیار زیبای موتیف شهرزاد. درخواستی بود که خود شما عزیزان داشتید برای بافت حاشیه این کار زیبا. تصمیم گرفتم که اون آموزش این کار رو هم بذارم. ببینید دوستان، من آموزش موتیف خود شهرزاد رو قبلا براتون گذاشتم، لینکش رو این بالا براتون میذارم، توی دیسکریپشن هم میتونید نگاه کنید و به راحتی اون رو پیدا کنید و بافت بزنید. ببینید دوستان، فقط من اومدم برای اینکه حاشیه کار رو داشته باشم رج پایانی بافتم رو شکافتم و به این صورت ابتدا یک بافت توری شکل رفتم و بعد اومدم بافت حاشیه پای بلندها رو رفتم. پس شما تا پایان رج نهم طبق اون آموزشی که براتون گذاشتم بافت رو برید، موتیف رو ببافید تا پایان رج نهم. پس من این رج پایانی رو که قبلا آموزشش رو دادم میشکافم و میام به این صورت که قرار هست بافته بشه، به این صورت آموزشش رو براتون میگیرم و یواش یواش حاشیه بافت رو هم با هم بافت میزنیم. مرسی که با من همراه هستید. لایک و سابسکرایب یادتون نره، بریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. خب دوستان، من اون رج پایانی رو همینطور که میبینید شکافتم. حالا میخوام بافت گوشه رو براتون برم و اون دو رج رو ببافم و بافت رو آماده کنم برای اتصال. برای این کار پس این الان پایان رج نهم هست، موتیف شهرزاد پایان رج نهم. میام توی گوشه بافتم، بافت رو از گوشه شروع میکنم. 3 تا پای بلند توی پای کوتاه توی گوشه بافتمون داشتیم. 1 2 روی دومین پایه کوتاه به صورت ایستاده بافت رو شروع میکنم با یک پایه بلند. گوشه بافت رو میخوام ببافم و همین 2 تا زنجیره میزنم. همینجا یک پایه بلند دیگه میبافم. این میشه گوشه بافت من. یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند و در ادامه یک زنجیره میزنم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام توی پایه بعد یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعدی یک پایه بلند و تکرارش میکنم. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره. به همین روش ادامه میدم تا برسم به قسمت گوشه بافت. خب دوستان ببینید، به غیر از گوشه بافتم رو که در نظر نگیرم، از اینجا شروع میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 تا پایه بلند بافتم به فاصله یک زنجیره، ولی باید توی این هر ضلع پایه بلندهای من 23 تا باشه. پس چه کار میکنم؟ الان رسیدم به گوشه بافتم دیگه، باید بیام گوشه بافتم رو برم، ولی چون 22 تا دارم میام پایه بعدیش رو هم اینجا دیگه بله، روی پایه بعدی هم یک پایه بلند میبافم. خب پس از این گوشه تا به این گوشه پایه بلندهای من شده 23 تا پایه بلند که بینشون یک زنجیره هم فاصله دارم. حالا پایه بلند 23 رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم، میام روی کوتاه بعدی که میشه کوتاه دوممون از اون 3 تا پایه کوتاه، یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه میبافم. خب و بافت رو ادامه میدم. یک زنجیره میزنم، دوباره یک پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره و به همین روش تکرار میکنم. 23 تا پایه بلند باید داشته باشم که 23 درست مثل این کنار همدیگه بافته میشن، هیچ اشکالی نداره. مجبوریم که دونه هامون که این به این شکل باید در بیاد. خب پس من به همین صورت بافت رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. خب دوستان، من تقریبا رج رو به انتها رسوندم. ضلع آخرم 22 تا پایه بلندش رو بافتم و تو پایه آخرم هم یه دونه پایه بلند رو میبافم دیگه، زنجیره نمیزنم، میام بست میزنم به اولین پایه بلندم. حالا برای شروع رج 11 و رج آخر کارمون با یک بست ابتدا میرم توی فضای زنجیره‌ای 1
2 3 زنجیره میزنم، یک پایه بلند همونجا شد، پس 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره میزنم، توی همون فضا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. پس این گوشه بافتم هست 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند. و میام از روی همین اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم، 1 پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای هم 1 پایه بلند، روی پایه 1 پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند و تکرارش میکنم. به این صورت توی همه فضاها 1 پایه بلند بافته میشه، روی پایه ها هم به همین شکل 1 پایه بلند میبافم و اون رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. خب من یک ضلعش رو بافتم دوستان. ببینید از گوشه بافتمون به غیر از گوشه، یعنی از اینجا اولین پایه بلندی رو که بافتیم شروع به بافت میکنیم تا به گوشه بعدی برسیم، به غیر از گوشه باید 48 تا پایه بلند داشته باشیم توی هر ضلعمون، به غیر از گوشه. تکرار میکنم و در ادامه توی فضای زنجیره‌ای گوشه 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 و به همین صورت ادامه میدم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت پایه بلند میکنم، در فضا 1 پایه بلند، روی پایه بلند تا 1 پایه بلند، در نهایت 48 پایه بلند توی هر ضلع میبافم به غیر از فضای زنجیره گوشه. به این صورت خوب و اون رو کامل میکنم دور تا دور. بعد از اینکه موتیفمون رو دوستان کامل کردیم، اگه احتیاج به اتو بخار داره اون رو با فاصله بهش یه اتو بخار میدیم و آماده میکنیم موتیف هامون رو برای اتصال بافت. خب دوستان، برای اینکه موتیف هامون رو به هم اتصال بدیم، در ابتدای بافتمون باید یکی از موتیف هامون رو دور تا دور به صورت کامل این بافتی رو که میگم انجام بدیم. یعنی یک موتیف رو کامل، همین رجی رو که الان بافتیم یک بار دیگه با رنگ سفید این رج رو میریم و توی موتیف های بعدی فقط یک ضلعش رو، این بافت رو انجام میدیم و بافت ضلع بعدی همزمان هم بافت این بافتی رو که الان الگوش رو میگم هم میبافیمش، هم همزمان بهش اتصال میدیم. پس اول یک موتیفمون رو به این روش کامل میبافیم، میایم از توی گوشه بافت اون بافت رو شروع میکنیم تو فضای زنجیره. درست رج قبل رو که بافتیم اینجا هم یک بار دیگه تکرار میکنیم با 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 1 و 2 و در ادامه از روی اولین پایه شروع میکنم، روی هر کدوم از پایه هام 1 پایه بلند میبافم و اون رو ادامه میدم تا به فضای زنجیره گوشه برسم. خب به این صورت اون رو ادامه میدم تا به گوشه برسم. ببینید دوستان، من یک ضلع کارم رو بافتم، به فضای زنجیره گوشه که رسیدم 2 تا پایه بلند میبافم، 1 2 زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند همونجا. این گوشه بافتم هست که توی هر 4 تا گوشه اون رو تکرار میکنم و از روی اولین پایه بلند دوباره شروع میکنم به بافت و دور تا دور کارم رو به همین صورت کامل کنم. الان ببینید من این رو کامل شدهش رو دارم اینجا. ببینید به این صورت که ببینید دوستان، یک موتیفمون رو هر 4 تا طرفش رو همینطور که میبینید کامل من اون رو پایه بلندهای سفید رو بافتم. یک موتیفمون رو فقط یک ضلعش رو بافتم و حالا میخوام همزمان هم این گوشه رو ببافم هم اتصال بدم به این موتیفه که این در واقع مرکز کارمون هست، موتیف اصلیمونه که بافته شده کامل و بقیه موتیف ها رو دور تا دور اون سوار میکنیم. به تعداد مورد نیازتون موتیفاتون رو که بافتید ابتدا چیدمان داشته باشید. یعنی اینکه مثلا این موتیف قرار هست اینجا قرار بگیره، موتیف بعدی همینطور بدونید که چی و کجا قرار هست بافت بزنید که همزمان هم اتصال بدید هم اون رو ببافید. مثلا دارم میگم. خب حالا بریم برای اینکه این موتیف رو به اینجا اتصال بدیم. به این صورت
2 تا پایه بلندهای گوشه رو بافتم. فقط یکی از اون 2 تا زنجیره ها رو میزنم. حالا میخوام همزمان اتصال بدم به موتیف کاملی که بافتم. ببینید این 2 تا پایه بلندی که توی گوشه بافتم هست بعد از این فضای زنجیره. ببینید 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند. این 2 تا پایه بلند رو قلابم رو ببینید از روی گندمیش رو میگیرم و وارد میشم. یک نخ میگیرم، میام توی فضای زنجیره‌ای موتیف رویی یک پایه بلند میبافم. مرحله اول رو به این صورت میرم، برای مرحله دوم همه رو با هم یکی میکنم و ادامه میدم. دوباره پایه بلند دومی که توی فضای زنجیره‌ای گوشه هست قلاب رو به این صورت از زیرش وارد میکنم، نخ میگیرم، توی همون فضای زنجیره‌ای گوشه موتیف رو یک پایه بلند میبافم. یک مرحلهش رو بافتم، اینم مرحله دوم 2 تا یکی کردن. خب الان بافت گوشم رو کامل کردم. حالا میخوام پایه هام رو ببافم. به این صورت از روی اولین پایه قلاب رو به این صورت وارد میکنم، نخ میگیرم. حالا روی اولین پایه یک نخ میگیرم و به این صورت هم پایه بلندم رو میبافم هم اتصال میدم. موتیف بعدی پایه بعدی موتیف زیری و پایه بعدی موتیف رو یک نخ میگیرم، یک مرحله، این هم 2 مرحله و به این صورت بافتم رو کامل میکنم. به این صورت. خب و اون رو باید تکرار کنیم. دقت کنیم پایه جا نمونه. یک بار دیگه میرم. خب به این شکل. حالا این بافت رو باید ادامه بدم تا برسم به قسمت گوشه بافتم. گوشه بافتمون رو هم درست مثل این چیزی که اینجا بافتیم اینجا بافت میزنیم، ببافیمش. خب دوستان اینجا رو ببینید، من به این صورت اتصال یک زل رو رفتم، هم اتصال دادم هم که این قسمت بافت و دور موتیف رو یک زل رو به این شکل بافتم. بسیار کار زیبایی هم هستش. حالا به انتهاش که رسیدیم ببینید 2 تا پایه اینجا اضافه میمونه چون که گوشه بافتش رو بافتیم ولی اینجا رو نبافتیم. پس اینجا رو هم به همون شکل بافت میزنیم. ابتدا روی این 2 تا پایه‌ای الان هستیم که توی گوشه بافتمون هست، گوشه موتیف زیری. به این صورت اون رو میبافم. بعدی پایه بلند دومش هست، اون رو هم میبافم. ببینید به این صورت من الان گوشه بافتم رو کامل کردم. حالا یک زنجیره میزنم اینجا چون من دیگه موتیف دیگه ای نمیخوام اتصال بدم این پایین. دور تا دور این کار رو باید کامل ببافیم. به این صورت که یک زنجیره میزنم، قلاب رو در میارم، بیام توی فضای 2 زنجیره موتیف زیری، موتیف کناری، قلاب رو نخ رو میگیرم میارم بیرون، یک زنجیره میزنم. اینجا میشه اون 2 تا زنجیره‌ای که ما توی گوشه داریم و در ادامه بافتم میام روی در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند دیگه هم رو همینجا میبافم. 1 و 2 و حالا ببینید این الان گوشه بافتم کامل شده. حالا بافت رو ادامه میدم. اگه موتیفی قرار نیست اتصال داده بشه پس روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند رو میبافم و به این صورت بافت رو کامل میکنم. خب پس این ضلع بافتمون رو هم کامل میبافیم، به اینجا میرسونیم و بعد موتیف بعدی رو میاریم. به این صورت موتیف بعدی رو میاریم جایگذاری میکنیم، همزمان هم بافت حاشیه سفید رنگش رو میرم، هم این که موتیف بعدی رو به این کار اتصال میدم و موتیف بعدی. هر تعداد موتیفی که داریم به این روش دوستان اتصال موتیفمون رو میدیم کامل میکنیم و میایم برای بافت حاشیه اصلی موتیف شهرزاد. خب دوستان بعد از اینکه دور تا دور کارمون رو این حاشیه سفید رنگمون رو بافتیم، حالا میخوایم یک دور بافتمون رو به صورت توری شکل دور تا دور کارمون رو یه دور به این بافتمون دوستان به این صورت هستش که ما از گوشه یکی از موتیفمون، گوشه بافتمون یعنی
بافتمون رو شروع میکنیم. میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 1 2 زنجیره میزنم، 1 2 پایه رها میشه. در پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها. در پایه بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره. باید این بافت رو دور تا دور کارمون تکرار کنیم. به فضای گوشه که میرسیم بافت گوشه رو بریم. ولی دوستان نکته‌ای که وجود داره این هستش که باید تعداد فضاهای زنجیره‌ای ما، این فضاهای توری شکلمون، تعدادش توی هر ضلع، مثلا از این گوشه تا به گوشه دیگه که میرسم، باید بشه مضربی از عدد 9 به اضافه 1. یعنی چی؟ یعنی یه عددی رو باید یه عددی در بیاد که بر عدد 9 بخش پذیر باشه. حالا الان من اینجا 3 تا موتیف دارم، حالا شما ممکنه 4 تا 5 تا یا هر تعداد موتیفی که داشته باشید فرقی نمیکنه. اون عدد باید مضربی از عدد 9 باشه، یعنی بر 9 بخش پذیر باشه و به اضافه 1. خب به همین روش پس این بافت رو ادامه میدیم تا به گوشه بافتمون برسیم. دور تا دور کارمون به این صورت ادامه پیدا میکنه. 2 تا پایه بلند، 2 پایه رها، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعدی. خب ببینید دوستان، من یک ضلع بافتم رو، این توری بافی رو ادامه دادم تا به گوشه رسیدم. حالا منظورم این بود که گفتم از گوشه، یعنی این گوشه بافت این ضلعمون که یک فضا ایجاد شده، 1 2 3 4 5 6 همینطوری میشماریم فضاها تا به گوشه، از این گوشه تا به گوشه بعدی همون ضلع برسه باید مضربی از 9 باشه به اضافه 1. الان برای من 63 تا فضا شده. 63 خب مضربی از 9 هستش و یک فضا هم اضافه تر که به اضافه 1، یعنی شد 64 تا فضا که 3 تا موتیف برای من بوده توی طول بافتم. حالا اگه یه جایی دوستان یه وقتی دید که مثلا بخواید 2 تا زنجیره بزنید، 2 تا پایه رها کنید، اون تعدادی رو که اون عددی رو که میخواد براتون به دست نمیاد، شما میتونید ببینید الان مثلا این جای بافت رو من 1 پایه رها کردم، 1 پایه رها کردم، 2 تا زنجیره زدم، 1 پایه بلند و تکرار کردم برای اینکه اون عددی رو که میخواستم به دست بیاد. به همین روش خب میام ضلع بعدی بافتم رو به همین صورت بافت میزنم تا به گوشه بعدی برسم. باز هم باید مضربی از عدد 9 به اضافه 1 باشه. به همین روش دور تا دور بافتم رو کامل میکنم. خب من رج توری بافیمون رو به اتمام رسوندم. در آخر رج پای بلند آخر رو که بافتم 2 تا زنجیره رو میزنم، 2 تا پایه رها میشه، بست زده میشه به روی اولین پایه بلند شروع رجمون. حالا برای شروع رج دوم بافت حاشیه‌مون با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای گوشه میشم. 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. 2 تا پایه بلند دیگه، یعنی با اون 3 تا زنجیره ما 1 2 3 تا پایه بلند میبافیم و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه توی فضای گوشه. 1 2 و 3 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. یک بار دیگه هم تکرارش میکنم، یعنی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. پس هر 4 طرف گوشمون رو این بافت رو میریم 3 تا پایه بلند، 5 زنجیره، 3 پایه بلند، 5 زنجیره و 3 پایه بلند. در ادامه 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم.
یک پایه بلندم رو رها میکنم روی پایه بلند بعدی. ببینید یک پایه رها، روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه بلند بعد میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 یک زنجیره میزنم، همونجا تکرار میکنم 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. به این صورت روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه میبافم و تکرار میکنم روی پایه بلند بعد 3 تا پایه بلند. بافت صدفی شکلمون رو تکرار میکنیم با 3 تا پایه بلند، یک زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. به این صورت روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه، 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 و در ادامه 2 تا فضا رو رها میکنم. 1 2 فضا رها، در فضای سوم 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 1 2 3 4 5 تا زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. به این صورت و 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 زنجیره. پایه بلند بعدی رو رها میکنم، روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم و این الگو دیگه باید تکرار باشه. هر اندازه‌ای که ما موتیف داریم این روش بافت رو باید تکرار کنیم توی گوشه بافت که به این صورت این الگو رو میریم و در ادامه این بافت از این قسمت رو تا به اینجا باید تکرار کنیم به این صورت که روی پایه بلند بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 3 یک زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه، روی پایه بلند بعدی تکرار میکنم بافت صدفیمون رو. 1 2 3 پایه بلند، یک زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره. حالا 2 تا فضا رها میشه، 1 2 3. در فضای سوم 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3 1 2 3 4 5 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه، 1 2 و 3. 4 تا زنجیره، 1 2 3 4. پایه بعدی رها میشه، روی پایه بلند بعدش یک پایه کوتاه میبافیم و به همین روش بافت اون رو تکرار میکنیم. ببینید الان من این الگو رو 2 بار رفتم. هر اندازه‌ای که موتیف دارید، این ببینید من یک زل رو بافتم، به گوشه بافتم که رسیدم 4 تا زنجیره آخر رو میزنم، 2 تا فضا رها میشه، میام در فضای زنجیره گوشه بافت رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3 1 2 3 4 5 زنجیره، تکرار میکنم همونجا 3 تا پایه بلند دیگر رو، 1
2 و 3 به این صورت و 4 تا زنجیره میزنم 3 و 4 یک پایه رها میشه. روی پایه بعد میام یک پایه کوتاه میبافم و به همین صورت بافت صدفیمون رو تکرار میکنم روی همه پایه ها. ببینید این میشه شکل گوشه بافتم. هر 4 ضلع گوشمون رو به همین روش کامل میکنم. در آخر رجمون ببینید شکل بافتمون به این صورت در اومد. در آخر رج بعد از کوتاه 1 2 3 4 زنجیره 2 تا فضا رها میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجمون که برامون به جای یک پایه بلند به این صورت. حالا برای شروع رج سوم حاشیه یک زنجیره میزنم به عنوان 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بلند میبافم که میشه 3 تا پایه بلند به این صورت و 3 تا زنجیره 1 2 3 زنجیره در فضای 5 زنجیره‌ای گوشه یک پایه کوتاه 1 2 3 زنجیره روی 3 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند 1 2 و 3 زنجیره 1 2 3 در فضای 5 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه و 1 2 3 زنجیره روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم 1 2 و 3. ببینید میشه گوشه بافتم. در ادامه میام 4 تا زنجیره میزنم 1 2 3 4. حالا این پایه ها اینجا کار ندارم. توی فضای تک زنجیره اولین پایه صدفی که بافتم میام یک پایه کوتاه میبافم. حالا این کوتاهی که بین این دو تا دسته دارم روی این پایه کوتاه میام 3 تا پایه بلند 1 2 و 3 2 تا زنجیره همونجا تکرار میکنم 3 تا پایه بلند یعنی یک صدفی دیگه بافتم ولی با این تفاوت که وسطش 2 تا زنجیره فاصله هست. به این صورت 3 تا پایه بلند دوباره اینجا بافتم و در فضای تک زنجیره بعدی هم یک پایه کوتاه و 4 تا زنجیره 1 2 3 4 زنجیره. این پایه ها رها میام توی قسمت اینجا که 3 تا پایه بلند 5 تا زنجیره 3 پایه بلند داشتیم روی 3 تا پایه بلند اولش 3 تا پایه بلند میبافم 1 2 و 3 تا زنجیره 1 2 3 در فضای 5 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم 1 2 3 زنجیره میزنم روی 3 تا پایه بلند بعدی هر کدوم یک پایه بلند میبافم 3 تا پایه 3 تا پایه بلند رج قبل 3 تا پایه بلند میبافیم و این هم سومیش به این صورت. و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره میزنم میام تو فضای تک زنجیره پایه اولین پایه صدفیم یک پایه کوتاه میبافم و روی پایه کوتاه وسطی که بین این دو تا صدفی قرار داره 3 تا پایه بلند 1 2 در واقع یک صدفی دیگه میبافم به فاصله 2 زنجیره 1 2 همونجا 3 تا پایه بلند دیگه 1 و 2 و 3 به این صورت. در فضای تک زنجیره صدفی بعدی یک پایه کوتاه میبافم بافت تکرار هست 1 2 3 4 زنجیره میزنم پایه ها رها میشه. در این قسمت که
3 پایه بلند 5 زنجیر 3 پایه بلند بود، ابتدا رو 3 پایه اولش هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. 1 2 3 تا زنجیره میزنیم. در فضای 5 زنجیره 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 و 3 به این صورت و در ادامه 4 تا زنجیره 1 2 3 4 در فضای تک زنجیره 1 پایه کوتاه، 1 روی کوتاه وسط حالا میام 3 تا پایه بلند، 1 2 3 1 2 زنجیره همونجا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3 و به این روش بافت رو تکرار میکنم. در فضای تک زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره این قسمت که رسیدیم 3 تا پایه بلند، 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره 3 پایه بلند و به همین روش تکرارش میکنیم. ببینید دوستان این شکل بافتمون میشه و این هم که گوشه بافتمون بود. به همین روش کامل کنیم. ببینید دوستان به گوشه دوم بافتم که رسیدم، بعد از این پایه کوتاه 1 2 3 4 تا زنجیرم رو که زدم میام روی 3 تا پایه اول گوشه بافتم 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 1 2 3 زنجیره در فضای 5 زنجیره 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره روی 3 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 1 2 3 زنجیره در فضای 5 زنجیره 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند می بافم. 1 2 3 گوشه همونطور که گفتم دوم بافتم بود. 1 2 3 4 زنجیره در فضای تک زنجیره اولین صدفی 1 پایه کوتاه و روی پایه کوتاه وسط بین صدفی ها شروع به بافت میکنیم. 1 پایه صدفی دیگه میبافیم به این صورت. خب رج رو دور تا دور کامل میکنم. در آخر رج 4 تا زنجیره که زدیم میایم بست میزنیم به سومین زنجیره از اون 3 تا زنجیره شروع رج. برای شروع رج چهارم حاشیه 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند. روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. به این ترتیب من 3 تا پایه بلند بافتم. 1 2 3 زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2 روی پایه کوتاه رج قبل هم 1 پایه کوتاه در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم روی 3 تا پایه بلند رج قبلم هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 و 3 1 2 3 زنجیره میزنم در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه، روی پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه میبافم در فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا کوتاه، 1 و 2 روی 3 تا پایه بلندم هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3. حالا میام روی 3 تا پایه توی دسته بعد روی 3 تا پایه هر کدوم ببینید الان قسمت
بافت گوشه کار من شد که هر 3 ضلع دیگر رو هم به همین صورت بافتش رو میبافیم و کامل میکنیم. و حالا 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میام توی فضای 2 زنجیره این پایه صدفی که بافتیم یک پایه کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره. 2 تا نخ پایه کوتاه هم رو این پایین میگیرم، با یک پایه کوتاه یک پایه پیکوت میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا 2 تا نخ کوتاه جدیدی رو که بافتم میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، یک پایه پیکوت، 1 2 3 زنجیره. دوباره تکرار میکنم، 2 تا نخ کوتاه جدید رو میگیرم، یک پایه کوتاه و پیکوت. پس من 3 تا پایه پیکوت بافتم و در ادامه میام توی خود فضای 2 زنجیره پایه صدفیم یک پایه کوتاه میبافم. ببینید به این صورت شکل پیکوتمون که به شکل یک گل سپر هست. و در ادامه بافتم 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 و این پایه ها رها میشه. روی دسته بعدی روی پایه بلند هایی که اینجا دارم 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 تا زنجیره، 1 2 3 در فضای 2 زنجیره 2 تا پایه کوتاه، 1 و 2 روی پایه کوتاه، یک پایه کوتاه در فضای زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. روی 3 تا پایه بلندم هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 3 به این صورت و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 و دیگه بافت رو از این به بعد دوستان باید تکرار کنم به این صورت که در فضای 2 زنجیره بافت صدفیمون یک پایه کوتاه بافت پیکوت ها رو میریم، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخ پایینش رو میگیرم، یک پایه کوتاه و پیکوت، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخ کوتاه جدید رو میگیرم، یک پایه کوتاه و پیکوت دوم، 1 2 3 زنجیره، 2 تا نخ کوتاه جدیدتر و یک پایه پیکوت و در واقع پیکوت سوم رو بافتم توی همون فضای 2 زنجیره ابتدای بافتم. حالا یک پایه کوتاه می بافم و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 میام روی پایه بلند ها هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 و 3 در فضای زنجیره‌ای 2 تا میخوام ابتدا 3 تا باید زنجیره بزنم، دقت کنیم، 1 2 3 زنجیره در فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه، روی کوتاه رج قبل یک پایه کوتاه و در فضا 2 تا پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره روی 3 تا پایه بلند رج قبلم هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 در فضای 2 زنجیره صدفی کوتاه و بافت پای پیکوت ها رو به این صورت تکرار میکنم. ببینید دوستان این گوشه بافتم هست، این قسمت پیکوت ها و این قسمت پای بلند ها، به این صورت بافت رو تکرار میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم 5 تا زنجیره آخر رو زدیم، میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رجم به این صورت. حالا برای شروع رج پنجم حاشیه ابتدای بافت 3 تا زنجیره، 1 2 3 روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند طبق چیزی که میبافتیم
که یعنی 3 تا پایه بلند بافتیم. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 زنجیره. میام این پایه کوتاه ها، ببینید 5 تا پایه کوتاه ما توی رج قبل بافتیم. 2 تا کوتاه اول رو رها میکنم، 1 2 رها میشه. روی کوتاه سوم میام 1 پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم و 1 پایه پیکوت میبافم. در واقع بافت پایه پیکوت هامون رو که اینجا میبافتیم درست عین همین اینجا دوباره تکرار میکنیم. با 1 کوتاه پیکوت میزنم، 1 2 3 زنجیره، 1 بار دیگه 2 تا نخ کوتاه جدید، 1 پایه پیکوت، 1 2 3 زنجیره و در نهایت پیکوت سوم. حالا پیکوت سوم رو که بافتم میام روی پایه کوتاه بعدش کوتاه میبافم، پایه کوتاه چهارم در واقع. ببینید به این صورت 5 تا زنجیره، کوتاه آخر رها میشه، 1 2 3 4 5. حالا میام روی دسته بعدی. ببین ما 3 تا دسته داریم دیگه، 1 2 3. حالا میام روی دسته وسطی بافتمون. روی پایه بلند اولش 2 تا پایه بلند یک جا می بافم، 1 و 2. پایه بعدیش 1 پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره. روی همون پایه 1 پایه بلند دیگه می بافم و روی پایه بلند سومش 2 تا پایه بلند یک جا می بافم و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و دوباره میرسم به پایه کوتاه ها. بافت پایه کوتاه ها رو که اینجا رفتیم باید دوباره تکرار کنیم، یعنی 1 2 پایه رها، روی کوتاه سوم 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره با 1 پایه کوتاه تبدیلش میکنیم به 1 پایه پیکوت، 1 2 3 زنجیره و اون رو دوباره دیگه تکرار میکنیم، 1 پیکوت، 1 2 3 زنجیره و پیکوت سوم. حالا میام روی پایه کوتاه بعدی، بله پایه کوتاه چهارم، 1 پایه کوتاه میبافم به این صورت و 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 و میام روی پایه بلندها هر کدوم، این کوتاه آخر رها میشه، روی پایه بلندها هر کدوم 1 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. باز میخوام ببینید شکل گوشه بافتم هست. خب ما هر 4 تا ضلع گوشمون به این صورت باید بافته باشه. یه گوشش رو که بافتم 3 تا گوشه دیگر رو پس دقت داشته باشید که به همین روش ببافیم. حالا در ادامه بافتم میام 12 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. این پای پیکوتا رها میشه، میام روی دسته بعدی بافت رو ادامه میدم. روی 3 تا پایه اول هر کدوم 1 پایه بلند میبافم، پایه بلند تا 1 2 و 3. 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 رسیدم به پایه کوتاه ها. بافت پایه کوتاه پیکوت ها رو میرم. 2 تا پایه اول رها میشه، 1 2 رها، روی پایه سوم 1 پایه کوتاه، 1 2 3 1 پایه پیکوت، 1 2 3 1 پایه پیکوت، 1 2 3 و تکرار میکنم پایه پیکوت سوم رو. روی پایه کوتاه بعدیش 1 پایه کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره، 1
2 3 4 5 زنجیره. این کوتاه رها میشه، میام روی 3 تا پایه بلند بعدی، هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 5 تا زنجیره، 1 2 12 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. بافت رو ادامه میدم. این پایه پیکو تا کامل رها میشه، میام روی دسته بعدی پایه بلندها، بافت رو به همین روالی که گفته شد تکرار میکنم. ابتدا 3 تا پایه بلند میبافم رو 3 تا پایه، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، 1 2 پایه کوتاه رها، روی کوتاه سوم 1 پایه کوتاه و بافت پیکوت ها رو ادامه میدم. بذارید شکل بافتمون رو کامل با هم ببینیم. ببینید به این صورت میشه. پس گوشه رو دقت داشته باشید که به این شکل میرید و بقیه پایه ها پایه پیکوت ها که رها میشه، این قسمت پایه بلند ها هم به این شکل کامل میکنیم. بافتمون رو دور تا درون رو ادامه میدیم. بعدیم میایم بست میزنیم روی 1 2 3 سومین زنجیره شروع رجه. حالا برای شروع رجه 6